سلام، خوبین؟ علیک سلام. چه خوب شد که اومدی. هی به شهزاد میگفتم که کی حنا میاد این خونه، زیادی سوت و کوره. خدا رو شکر که خودت اومدی. راستش انگار نمیدونین، ولی من خودم به شهرزاد گفتم برمیگردم خونه. که اینطور؟ خب معلومه دیگه، خونه من اینجاست. باید برمیگشتم. فقط یه چند روز پیش مامان بودم. آهان، خب مادرت چطوره؟ حال احوالش خوبه؟ خدا رو شکر کاملا خوبه. بهتون کلی سلام رسون. واقعا چقدر لطف دارن. تو هم بهش سلام برسون. نوری برام چای بیار لطفا. شما هم چای میخوری؟ نه همین الان بهش گفتم که چای دم کنه. الان میاره، تو راحت باشه. رسی حنا، یه چیزی میخوام بگم. من تا چند روز دیگه برمیگردم آمریکا و شهزاد دوباره تک و تنها میشه. به نظرم تو بهتره که کمتر بری خونه مادرت. اینا منظورم اینه که برو و بالاخره اون مادرته، ولی یه ذره کمتر برو یا با شهزاد برو. من که برم فقط تو رو داره. میدونی که اون خیلی آدم حساس و خوشقلبیه، مهربونه. خودت میدونی که چقدر دوستت داره. بعد از رفتن من دیگه تو باید مواظبش باشی. دیگه خودت بهتر میدونی. ها؟ اصلا نیازی نبود که بهم بگین. منظورم اینه که خب اون شوهرمه، البته که مواظبشم. میدونم که خیلی به شهزاد کمک کردی و اونو از گذشته غم انگیزش نجات دادی. امیدوارم همونطوری که قبل از ازدواج مواظبش بودی، امیدوارم که از این به بعدم همونطور صادقانه بتونی مواظب برادرم باشی. شما میخواین چی بگین؟ این که من با شهرزاد صادق نیستم؟ یا این که مواظبش نیستم؟ نه، منظور من این نبود. آبجی اون شوهر منه. خودم میدونم چه جوری باید مواظبش باشم. دوست ندارم اینجوری بهم گوشزد کنید لطفا. آروم، چرا اینقدر ناراحت شدی؟ مگه من چی به تو گفتم عزیزم؟ در ضمن من فقط به عنوان خواهر بزرگ برادرم نصیحتت کردم، ولی اگه از حرفام ناراحت شدی مشکلی نیست. از این به بعد دیگه هیچی بهت نمیگم، باشه عزیزم؟ میدونین چیه، من از زمان بچگی خوب و بد و خوب میفهمیدم. واسه همین هیچ وقت به کسی اجازه ندادم نصیحتم کنه. نه، تو اصلا منظور منو نفهمیدی. ببین حنا، خونه تو با خونه ما زمین تا آسمون فرق داره عزیزم. برای فهمیدن رسم و رسوم این خونه به زمان نیاز داری. باید یه چیزایی رو یاد بگیری. برای همین لازم میدونم که بهت بگم که اینجا چه رفتاری باید داشته باشی. کافی آبجی. خیلی حرف اشتباهی زدین. میخواین چی رو ثابت کنین؟ که من از یه خانواده فقیرم؟ حنا؟ نه، شاید براتون سوء تفاهم شده. ما همیشه اینجوری نبودیم.